السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز و خورانی عزیز، التماس میکنم کدامی که سیم کارت MTS را استفاده می بردن اما را دیگر استفاده نبرین. روی شد یعنی ویدیو کرده MTS تون بشکنین و چند باشد با MTS شکست دهید. برادر عزیز، کسی که خبر ندارد کمپانی MTS دین اسلامی ما را دشنام کردن و پیغمبرمان و الله را یعنی دشنام کردن. برای همین برادر عزیز، سهم خودتان را خوش کنین و بایکاتیر بود همین سیم کارت های MTS را کنین. تشکر زیاد برای کسانی که با ما هستند و انشالله که امیدوار هستم که همه مسلمان ها یکجا میشویم و همه خیلی دین اسلام را یعنی همین اتئیست و دشمن دین اسلام را هم خیلی شکست میدهیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.